Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامه خود را از طریق International Islamic Research Center استودیو آغاز میکنیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم. وإذ أخذنا ميثاقكم، آن وقت را یاد کنید زمانی که ما از شما عهد و پیمان گرفتیم. و رفعنا فوقكم الطور، کوه طور را بالای سر شما بلند کردیم. کوه طور را بر بالای سر شما بلند کردیم. خذوا ما آتیناکم بقوة، گفتیم که بگیرید آن چیزی را که ما شما را دادیم. بقوة، بمضبوطی. تورات را برای شما دادیم، بمضبوطی بگیرید. واذکروا ما فیه، یاد کنید آن چیزی که در تورات می باشد. یاد کنید یا عبرت حاصل کنید، نصیحت حاصل کنید آن چیزی که در تورات می باشد. لعلکم تتقون، شاید که شما پرهیزگار شوید. ثم تولیتم، بعد از عهد و پیمان گرفتن شما روگردانی کردید. من بعد ذلك، شما روگردانی کردید. فلولا فضل الله علیکم و رحمته، اگر فضل خداوند و رحمتش بر بالای شما نمی بود، لکنتم من الخاسرین، ضروری بی ضرور شما جمله نقصان رساندگان می بودید.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم، البته یقینا فهمیدن، دانستن آن اشخاصایی که یقینا دانستید شما آن اشخاصهایی که تجاوز کرده بودند از شما فی السبت در روز شنبه. فقلنا لهم، پس ما برای آنها گفتیم کونوا قردة خاسئین، شوید از جمله بندر، خاسئین خار ذلیل. فجعلناها نکالا لما بینها، این واقعه را عبرت گردانیدیم پیش روی شما و بعد از پشتی و ما خلفها، پشتی سر شما، و موعظة للمتقین، این نصیحت می باشد برای پرهیزگاران. و اذ اخذنا میثاقکم و رفعنا فوقکم الطور. الله رب العالمین از مردم بنی اسرائیل، چون که مردم سرکش ضدی مردم بودن، بارها عهد و پیمان گرفته میشد، عهد و پیمان خود را میشکستند. الله رب العالمین اشاره میکند که ما از این مردم چگونه چی طور عهد و پیمان گرفتم. بر بالای سر اینها کوی طور را بلند کردم به شکلی که یک چتری در بالای انسان بوده باشد. زمانی که اینها کوی طور را در بالای سرشان دیدن، خیلی ترس و وحشت کردن، در حالت سجده فکر کنید که در حالت به شکل سجده بودن. خیلی ها ترسیدن که اگر ما انکار کنیم امکان دارد که این کوه طور در بالای ما بیفتد، ما از بین برویم. در این اثنا الله رب العالمین از این مردم عهد و پیمان گرفت که من چیزی که به شما دادم بگیرید، این را به مطابق قانون این چیزی که در این کتاب موجود است، عبارت از تورات. آن مسائلی که در تورات هست، آن قوانین اوامری که در تورات است، شما گرفته و مضبوطی عمل کنید. و مضبوطی به این معنا که در این کدام رد و بدل، در این کدام حیله، کدام الفاظ معانی را تغییر نمی دهید، در این کدام سستی و کهانت اختیار نمی کنید، عصیان نافرمانی نمی کنید، فتنه و فساد برپا نمی کنید. آن چیزی که در تورات هست به مضبوطی گرفته عمل کنید. عمل کردن شما به تورات، با آن چیزی که الله برای شما داده است، علت سبب می شود به خاطر تقوای شما، به خاطر پرهیزگاری شما. اگر شما عمل کنید به گفته الله چنانچه از شما عهد و پیمان گرفت، اگر شما عمل کنید برای شما سبب تقوا می شود، سبب پرهیزگاری شما می شود، سبب رشد هدایت شما می شود. ثم تولیتم، لیکن این بدبخت مردم، این یهود عهد شکن مردم، اینها بعد از عهد و پیمان گرفتن خداوند
ثم تولیتم من بعد ذلك. الله رب العالمین ارشاد می فرماید که بعد از عهد و پیمان گرفتن شما عهد را پاره کردید، عهد شکنی کردید، خیانت کردید، عمل نکردید، روگردانی کردید. فلولا فضل الله علیکم و رحمته، اگر فضل خداوند، رحمت خداوند بر بالای شما نمی بود، لکنتم من الخاسرین، ضرور بی ضرور شما جمله ذلیل رسوا مردم می بودید. ضروری بی ضرور شما جمله ذلیل پسترین مخلوق می بودید. لیکن الله رب العالمین بر بالای شما فضل رحمت کرد. علاوه از این ولقد علمتم الذین اعتدوا منکم، یقینا معلوم شد کردار شما را، عهد و پیمان شما را، افعال شما را، آن اشخاصهایی که از جمله شما در روز شنبه تجاوز کردند. واقعی این است که اهل یک شهر بود، یک بستی، یک قریه بود. در آن قریه خداوند برای اینها روز جمعه را من حیث تبرک اعلان کرد، لیکن اینها نپذیرفتند، روز شنبه را قبول نیستند، روز شنبه را اختیار کردند. لہذا روز شنبه برای مردم من حیث تبرک بود، تعطیل بود. الله رب العالمین قانون کلیش، یک حکم، یک قانون جاری کرد درمیان مردم. برای اینها گفت شما در روز شنبه از این دریا شکار کردن نمیتانید، ماهی گرفتن نمیتانید. در یک هفته یک روز خداوند برای اینها یک شرط قانون وضع کرد که یک روز وقف می باشد، در این روز شما شکار کردن نمیتانید، شکار نمیکنید. نظام خداوند، قدرت الهی، در روز شنبه که روز تعطیل بود، ماهی ها در دریا به هر طرف خیزک می زدن، می پریدن، بالای دریا می آمدن، بسیار زیاد دیده می شد. اینها خیلی پریشان شدن و در علاوه از روز شنبه برایشان تعطیل بود، در باقی روزها برایشان شکار کردن جایز بود. لیکن این ماهی ها در روز شنبه به کثرت دیده می شدند و در دیگر روزها دیده نمی شدند. به کثرت یافت می شدند، شکار می کردند، لیکن کم. اینها خیلی وقتی گذاریدن، تیر کردن. یک روز یک نفری از اینها یک حیله تشکیل داد، شکار کرد، در پهلوی آن دریا یک جوی کشید. زمانی که در روز شنبه شکار ماهی در جوی آن رفت، جوی را بند کرد و ماهی را در اختیار خود گذاشت. چون که در روز شنبه شکار ممنوع بود، اجازت نبود، لہذا از خانه ها کدام خوشبوی ماهی نمی برآمد. لیکن در آن روز این مردم در تمام خانه ها کدام خوشبوی نمی براید و در روز دیگر که بود این شخص ماهی را گرفت، رفت پخته کرد
بوی آن، خوشبوی آن در دماغ دیگر مردم وارد شد، تأثیر کرد. اینها جستجو کردند که این شخص چطور ماهی گرفته است، از کجا آورده است. این روز شنبه اجازت نبود. زمان تحقیق کردند، جستجو کردند، بالاخره سوراخی را، راه را دریافت کردند از آن شخصی که این حیله را تشکیل داده بود. بالاخره این قوم دیگر مردم ها در پهلوی آن دریا جوه ها کشیدند. روز شنبه شکار نمی کردند، لیکن زمان ماهی ها در دیگر دریا جوه هایی که آنها کشیده بودند داخل می شدند و در روز دیگر ماهی ها را اینها حاصل می کردند. این حیله اینها بود. 3 جماعت بودند، 3 فریق بودند. یک جماعت اینها را منع کرد که شما این کار را نکنید، این حیله است، خلاف گفته خداست، این کار را بگذارید. مسلمان، جماعت مسلمان بود، آنها را منع میکرد و خودشان عمل میکردند. یک جماعتی بود که گفت برای مسلمان ها شما اینها را چرا دعوت میتین؟ چرا منعش میکنی؟ اینها سخن نمیپذیرند، گوش نمیکنند. شما ذمه‌داری خود را 1 دفعه 2 دفعه گفتی نزد اینها را آگاه کردید، اینها را بگذارید، زیادر دنبالشان تحقیق نکنید. و خود اینها هم این کار را نمیکردند و کسانی که این حیله سازی میکردند آنها را اینا منم نمیکردند. 3 جماعت بود. لہذا یک جماعتی بود که اینها حیله سازی میکردند. یک دوم جماعت مسلمان ها بود که اینها خودشان این کار را حیله سازی نمیکردند. این شخصی، این افرادهایی که حیله سازی میکنن اینها را دعوت و تبلیغ میکردند که شما این کار خوب نیست، کار را بگذارید. جماعت سوم نه خودشان عمل میکردند نه دیگران را منع میساختند. لہذا این اشخاصانی که از اینها متنفر شدند، مسلمان بودند، اینها را دعوت میکردند. در آن قریه یا جایی که زندگی برد و باش داشتند یک دیوار انداختند. از یک طرف مسلمان ها بودند، از طرف دیگه آن اشخاص های نافرمان. در میان یک دروازه بود که رفت آمد میکردند. از طرف شب دروازه را اینها بند کردند. مسلمان ها زمانی که اینا صبحگی خیستند دیدن که دروازه هنوز بند است. اینا پریشان شدند که علت چی است امروز قدر دیر خیستند. بالاخره از طرف دیوار بالا شدند، در داخل زمان پایین شدند، دیدن که هر فرد در خانهش، در جایی که خواب بوده است، زندگی داشت، شکلشان تبدیل شده است به بندر، به سور، به خنزیر و به بندر. قولهای مختلف هست. بعضی میگویند که دلهای اینها را مسخ کرده شده، لیکن قرآن کریم صراحتاً الفاظ در آیت مبارک ذکر است که فقلنا لهم كونوا قردة خاسئین. لفظ بندر صراحت ذکر شده است. لہذا در اینجا تعویل کردن مناسب نیست، صریح الفاظ ثابت می باشد. چنانچه ابن عباس رضی الله عنه میگوید که مردها را بندر جو کرده شد، صورت اینها را، و مردهای جوان را بندر جور کرده شد و پیر مردها را خنزیر جور کرده شد.
مرد عورت همچنین شکلها تبدیل شده بودن و شناخته میشد که فلان است فلان است فلان است. امو خویش قریب یار دوست را اینها میفهمیدن، شناختی از لباسهایشان یا از صورتهایشان شناخته میشد که یہ فلانی است این فلانی است. مسلمان ها در آن اثنا برایشان گفتند که آیا ما شما را من نکردیم که این کار خوبی نیست، این حیله سازی را بگذارید. آنها سرهای خود را حرکت می دادند که یقینا شما به ما گفتین لیکن ما قبول نکردیم، نافرمانی کردیم. بعضی قول این است که این بندری که در این فعلا موجود دارد از نسل آنها می باشد، لیکن بر هر قومی که عذاب خدا آمده است از 3 روز او طرف تقریبا زندگی برش میسر نشده. آنها چهره خود را بینی خود را در خاک غلطانده مالش کرده که با ذلت و رسوایی بخاری از بین رفتن، نیست و نابود تباه شدن. این بندری که فی الحال موجود است این یک حیوان است که این را خداوند پیدا کرده است. بعضی قول این است که از نسل آنها می باشد، بعضی قول این است که بلکه این مستقل یک حیوان می باشد که خداوند این را آفریده است. فجعلناها نکالا لما بین یدیها. این واقعه اصحاب السبت در سورت اعراف تفصیلا انشاءالله زندگی اگر بود می آید، تفصیلا در سورت اعراف ذکر می شود. در اینجا مختصرا اشاره است. فجعلناها نکالا لما بین یدیها و ما خلفها. خداوند ارشاد می فرماید عمل اینها را، افعال اینها را ما در پیش روی اینها، کسانی که اینها را به چشم سر دیدن و کسانی که بعد از اینها می آیند، آنها واقع و داستان اینها را دیده و شنیده مطالعه کرده عبرت حاصل می شود که الله قادر است که چنین مخلوقات را شکلشان را تبدیل کرد، چنانچه امت محمد صلی الله علیه و سلم تا به قیام قیامت هر فردی که میاد تواریخی بنی اسرائیل یهود را ذکر میکند، مطالعه میکند، یک عبرت آمیز، یک نصیحت آمیز فعل آنها می باشد. چقدر در مردمی بدبخت، نافرمان، سرکش، طاغی، عهدشکن مردم بودند. خداوند اینقدر احسانات بالا اینها کرده، اینقدر نعمات برایشان کرده، با وجود آن مردم نافرمانی کردند، گفت خدا و رسول خدا را نپذیرفتند. لہذا الله رب العالمین این چنین اشخاصها را در دنیا هم ذلیل رسوا میکند، در آخرت نیز. زمانی که این تواریخ حالات این مردم را انسان مطالعه کنه و بخواند، یک عبرت آمیز، یک نصیحت برش میسر می شود. کسانی که متقی پرهیزگار هستند آنها به این واقعه زمانی که تفکر میکنن خیلی ها سبق عبرت آمیز برایشان حاصل می شود. الله قادر است، توانایی دارد این تمام واقعات سرگذشت در زمانهای گذشته از اقوامهای مهلکه و مکذبه‌ای که گذشتند، اینها برای امت محمدی صلی الله علیه و سلم من حیث عبرت، نصیحت، سبق می باشند. باید که ما هم در مورد قانون و حکم خداوند
سرکشی نکنیم. چیزی که خدا و رسولش گفته است کوشش کنیم که ما عمل کنیم. موردی تمسخر و مذاق جور نکنیم. کما حقه، زمانی که ما مسلمان هستیم، دعوای اسلامیت داریم، در اسلام و تمام شرایع احکاماتش را پذیرفته و داخل شویم، عمل کنیم. این کامیابی است برای ما، این سبب نجات است در دنیا و آخرت. و من الله التوفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.